مردم راست میگن. یه مادر میتونه از 10 تا بچه مراقبت کنه، اما 10 تا بچه نمیتونه مراقب یه مادر باشه. مامان این حرفا نزنی. من اول از همه حواسم به داروی شما بود. آره این که درسته، اما حرفای زنتم شنیدی مگه نه؟ پول من پول من پول من، همینا رو داشت میگفتی. این اصلا حق نداره پول من اون کنه. شهناز از مامان عذرخواهی کن. نه لازم نیست معذرت خواهیشو بشنوم. ناسلامتی من 3 تا پسر دارم. یکیش درآمدش کمه، درآمد دومی رو که زنش تصاحب کرده و سومی رو هم که خدا میدونه کجاست. برای اون که مامانش خیلی وقت مرده. مامان من فردا همه داروهاتون رو میارم. من دارو و درمان نمیخوام، فقط دامینه که خدا زودتر منو از روی زمین برداره. این چه حرفیه میزنین مامان؟ خدا را خوش نمیاد. من به چی گفتم شهناز؟ از مامان عذرخواهی کن. نه خیر، نمیبخشمش.